تیتر اول امشب: درگیری نظامی تمام عیار در منطقه قره‌باغ. تلفات در دو سوی مرز در پی تبادل آتش بین ارمنستان و جمهوری آذربایجان. هر دو کشور شرایط حکومت نظامی اعلام کردند. کرونا جان 1 میلیون نفر را در سراسر جهان گرفته. 2020 عجیب‌ترین سال تاریخ معاصر. هنوز اما نشانی از پایان همه‌گیری نیست. و سوئیسی‌ها در رفراندومی به دوری بیشتر از اتحادیه اروپا نگفتند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. بین ارمنستان و جمهوری آذربایجان در منطقه مورد مناقشه ناگورنو قره‌باغ جنگی تمام عیار در گرفته. هر دو کشور حکومت نظامی اعلام کردند. این شدیدترین درگیری دو طرف از 4 سال پیش به این طرفه. دو طرف میگن چندین نفر کشته و صدها تن دیگه زخمی شدن. منطقه‌ای که سالها آتش زیر خاکستر بوده، حالا درگیر جنگی شده که ممکنه پای قدرت‌های منطقه‌ای رو هم بهش باز کنه. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از خبرنگاران و کارشناسان این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. اول از همه بریم به ایروان، پایتخت ارمنستان. همکارم روبیک میناسیان از این شهر با ماست. روبیک، شرایط الان روی زمین چطوره؟ در ایروان و شهرهای دیگه ارمنستان زندگی به صورت عادی در جریانه. فقط مراکز اهدای خون و یا پادگان‌ها هستن که با صف‌های طولانی روبروان. در ساعات کاری پایانی امروز 14 حزب فعال ارمنستان از دولت ارمنستان در تصمیماتش در مورد جنگ قره‌باغ اعلام حمایت کردند. پارلمان ارمنستان به احتمال قوی فردا تشکیل جلسه میده و به رسمیت شناختن جمهوری آرتساخ یا قره‌باغ رو که به جهت آسیب نرسوندن به مذاکرات صلح قره‌باغ مسکوت گذاشته شده بود در دستور کار قرار میده. نیروهای دفاعی قره‌باغ از 10 کشته و حدود 100 زخمی خبر دادند و همینطور اعلام کردند که 15 تانک و یا نفربر، 4 بالگرد و بیش از 15 پهپاد آذربایجان رو هدف قرار دادند. روبیک میناسیان، همکارم از ایروان، ممنونم از تو. زخم کهنه منازعه ارمنستان و آذربایجان بر سر منطقه مورد مناقشه قره‌باغ دوباره سرباز کرده. منازعه تاریخی که ممکنه پای کشورهای دیگر منطقه از جمله ترکیه رو هم به میان بکشه. امشب دعوای تاریخی این دو کشور رو زیر ذره بین میبریم. دعوا بین ارمنستان و آذربایجان به فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی برمیگرده. دعوا سر این منطقه است، قره‌باغ. می‌بینید که کاملا توی خاک آذربایجان. آذربایجان این منطقه‌ای که آبی کمرنگ، ارمنستان قرمز پررنگ و قره‌باغ منطقه‌ای داخل آذربایجان که با رنگ قرمز اینجا مشخص شده. حدود 94% مردم این منطقه ارمنی هستند. سال 1302 شمسی قره‌باغ به حکم استالین میشه یک ناحیه خودمختار درون جمهوری آذربایجان. دهه 80 میلادی آغاز زوال اتحاد جماهیر شورویه. از اواخر سال 1366 اعتراضات توی قره‌باغ بالا میگیره و بالاخره اسفند همون سال قره‌باغی‌ها به ادغام در جمهوری ارمنستان رأی میدن. رفراندومی که البته مورد تایید جمهوری آذربایجان نبود. خیلی از ارمنی‌ها به طور تاریخی دل خونی از آذربایجان دارن. این برمیگرده به کشتار ارامنه به دست ترکان عثمانی و نزدیکی دولت آذربایجان و دولت ترکیه. توی همین منازعه فعلی هم دولت ترکیه مستقیما از آذربایجان حمایت میکنه. رفتار متجاوزانه دولت ترکیه جلوه خطرناک خود را به ویژه در اتفاقات تابستان که تا همین امروز هم ادامه دارد نشان داده. رفتاری که به شدت نگران کننده است. جامعه جهانی باید از گسترش خطرناک چنین حوادثی متحدانه جلوگیری و مانع بروز رفتارهای بی‌ثبات کننده در منطقه شود. اواخر سال 1369 درگیری نظامی بین آذربایجان و ارمنستان شدت میگیره. یک سال بعد یعنی سال 1370 سال سقوط شوروی هم هست. نزدیک 4 سال درگیری نظامی بین دو کشور ادامه پیدا میکنه. این
نتیجه جنگ. ارمنستان خودشو میچسبونه به منطقه قره باغ. این مناطق زردرنگی که میبینید طی دوران جنگ تحت اشغال ارمنستان در اومدن. میبینید که خیلی دورتر از منطقه مورد مناقشه ارمنستان حتی دهکده‌هایی از شمال غرب آذربایجان و حتی این پایین در منطقه نخجوان رو هم گرفته و مال خودش کرده. جنگی که حدود 30,000 کشته به جا گذاشته و 1,000,000 نفر رو مجبور به مهاجرت کرد. بالاخره اردیبهشت سال 73 با میانجیگری روسیه بین دو کشور آتش بس اعلام میشه. آتشی که البته خاموش نشد. بر کسی پوشیده نیست که اول ارمنستان آتش گشوده. این شامل آتش توپخانه هم بوده. اولین کسی که جانش رو از دست داده یک سرباز آذربایجانی بود و آذربایجان پاسخ مناسبی به دشمن داد و دشمن 1 سانتیمتر هم نمیتونه تکون بخوره. آذربایجان از سرزمین‌هایی که از دست داده عصبانی. ارمنستان هم نه تنها خیال واگذاری هیچ جا رو به آذربایجان نداره، بلکه با حکومت خودمختار جمهوری آرتساخ هم که تقریباً هیچ دولتی حتی خود ارمنستان هم به رسمیت نمیشناسدش روابط نزدیکی داره. مذاکره و منازعه تمام این سالها در جریان بوده، اما از 4 سال پیش دعوت دوباره بالا گرفته. تلاش‌های روسیه و ایالات متحده آمریکا و کشورهای اروپایی برای رسیدن به توافق به جای نرسیده و این دومین درگیری نظامی گسترده بین دو کشور توی همین سال جاریه. درگیری که ممکنه به جنگی تمام عیار هم منجر بشه. انگار دعواهای قومی بر سر خون و خاک و زمین توی قرن 21 فرق چندانی با قرن‌های گذشته نداره. تورج عطابکی، پژوهشگر ارشد پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی از آمستردام با ماست. آقای عطابکی، این دعوای قره باغ بسیار پیچیده از سرزمینی داخل آذربایجان، مردم ارمنی تبار، ولی به هر حال جامعه جهانی حتی خود ارمنستان این رو بخشی از خاک خودش نمیدونه. دعوای حقوقی ارمنستان، توجیه نظامی که ارمنستان میاره برای اینکه نیرو بفرسته به اونجا چیه؟ خب اشاره میکنن به اتفاقاتی که در قرن گذشته یعنی قرن 20 اتفاق افتاد، به اون درگیری‌هایی که سال 1988 بود، به همه پرسی که مردم اونجا کردن و خواستن که مستقل باشن از آذربایجان و الان هم دولت ارمنستان تا به حال مدعی نیست که قره باغ باید بخشی از جمهوری ارمنستان باشه، بلکه قرار دارن که این جمهوری برای خودش مستقل از ارمنستان باشه. از طرف دیگه آذربایجان قبول میکنه که این منطقه بخشی خودمختار در چارچوب جمهوری آذربایجان باشه و این اجازه رو هم میده که از این در حقیقت جزیره قره باغ در درون آذربایجان یک کریدور هم این جزیره رو به خاک ارمنستان یعنی کریدور لاچین متصل کنه. اما به هر صورت هر دو خوانش متفاوتی دارن. تفاوتی هست بین یک جمهوری مستقل، جمهوری قره باغ مستقل، یا یک منطقه خودمختار درون مرزهای جمهوری آذربایجان. حالا مزید بر این در حقیقت معضل که وجود داره، ما 7 ایالت هم داریم در آذربایجان در غرب قره باغ که عمدتاً در سال 1993 از سوی ارمنستان اشغال شده. کریدور لاچین، کلبجار، فضولی، قبادلی، جبارلی، آقدام و از این دست. و حالا اگر قرار باشه سرنوشت قره باغ به نوعی حل بشه، نخست باید ارمنستان این مناطق رو ترک کنه. اما از سوی دیگه ارمنستان معتقده که این مناطق عمق امنیتی ارمنستانه و اگر اینجا رو ترک کنه در حقیقت قره باغ رو بی‌پناه گذاشته. بنابراین معضل بسیار بسیار پیچیده است. آقای عطابکی، این کریدورهایی که بهش اشاره کردید حتی اون دورانی که تنش به اندازه امروز نبود هم عملی نشد. الان که درگیری نظامی صورت گرفته، وسایل نظامی همدیگر رو منهدم کردن، تعداد زیادی از شهروندان هر دو کشور کشته شدن و زمزمه‌هایی میشنویم که حتی ترکیه و کشورهای دیگر هم ممکنه به شکلی در واقع نقش بازی کنن در این منازعه. راه حل پیش روی دو کشور چه خواهد بود؟ ببینید، راه حل برمیگرده به نقش بازیگران مطرح این منطقه، یعنی روسیه، جمهوری فدراتیو روسیه، دولت ترکیه که تمام قد از جمهوری آذربایجان داره حمایت میکنه. حالا پرسش اینجاست که این وضعیتی که پیش آمده، یعنی ما تقریبا در 2 ماه گذشته 2 رو در روی تمام عیار بین این دو کشور داشتیم.
البته گمان میرفت که رو در روی تازه‌ای هم داشته باشیم. چرا؟ بعد از رو در روی ماه ژوئیه روسیه تسلیحات بسیار زیادی در اختیار ارمنستان قرار داد که این البته مورد قبول جمهوری آذربایجان نبود. اما اگر که ترکیه و روسیه قرار باشه که منازعاتی که دارن، رقابت‌هایی که در جاهای دیگه دارن مثل شمال آفریقا، لیبی یا سوریه، خاورمیانه، بخوان سرشکن کنن سر مسئله قره‌باغ، یعنی اینکه ترکیه میخواد امتیاز بگیره از روسیه. بنابراین میبینیم که بحران قره‌باغ به نوعی به بحران فرا قفقاز گره خورده. ممنونم از شما. تورج عطابکی، پژوهشگر ارشد پژوهشکده بین‌المللی تاریخ اجتماعی از آمستردام هلند با ما. محمد باقری رئیس ستاد کل نیروهای مسلح ایران گفته اگر بحرین و امارات تبدیل به پایگاه اسرائیل و در منطقه بشن، جمهوری اسلامی به اونها به چشم دشمن نگاه میکنه. امارات متحده عربی و بحرین همین 2 هفته پیش پیمان عادی‌سازی رابطه با اسرائیل رو امضا کردند. جعفر هاشمی، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از لیدز بریتانیا با ماست. آقای هاشمی، حرفای او رو چطور دیدید؟ بعضیا دارن میگن خیلی تند بود، اما در ادامه داره میگه که اگر این پایگاه‌ها ساخته بشن، ایران به چشم دشمن به اونها نگاه خواهد کرد. با سلام و وقت بخیر. به نظر میرسه که یک مذاکرات میان ایران و در واقع تندروهای ایران و همچنین نمایندگان کاخ سفید در هفته گذشته در مسقط بوده که و ما هم شاهد بودیم تو هم با همین مذاکرات تنش میان ایالات متحده آمریکا و ایران فروکش کرده. شاهد بودیم خامنه‌ای از صحبت در واقع توجیه جام زهر دوران جنگ صحبت کردن، بحث صلح امام حسین رو، امام حسن رو مطرح کردن و همچنین در واقع حتی حملات به نمایندگی‌ها و سفارتخانه‌ها در عراق رو محکوم ساختن. همه اینها در کنار اینکه دونالد ترامپ در واقع هی فشار می‌آورد به ایران که بایستی این مذاکرات قبل از انتخابات برگزار بشه، یک معافیت‌هایی برای مدت 60 روز برای خرید نفت و گاز از ایران برای عراق در واقع ایشون هم لحاظ کردن. همه اینها در واقع بیانگر صحت این داده ها میرسانده، ولی به نظر میرسه که اینا شکست خوردن و توأم با همین شکست ما دوباره مجددا شاهد این تهدیدها شدیم. هم در عراق مجددا اونهایی که به ایران نزدیک هستن، شبه نظامیان، اونها مجددا دارن تهدید میکنن، حملاتشون مجددا آغاز کردن و هم در منطقه ما شاهد چنین در واقع اظهاراتی از سوی تنگسیری، از سوی صفوی و متعاقباً باقری. ولی آیا واقعا ایران الان از این توانایی و از این اراده برخورداره؟ فکر نمی‌کنم. سایر در واقع مراقبین بر این باورن که ایران بر این باور است که آقای دونالد ترامپ احتمال بسیار زیادی در این انتخابات شکست خواهد خورد و بنابراین یک استراتژی به نام استراتژی صبر و تحمل اینا پیشه میکنن و منتظر هستن تا سرنوشت این انتخابات. بنابراین ایران در واقع، ولی در این حال من فکر میکنم بسیار نگران هستن، وحشت زده هستن، نگرانن مبادا در واقع نزدیک اسرائیل با این کشورهای عربی و وضعیت داخلی ترامپ ممکنه هر آن یک شرایط فراهم بکنن که یک حملاتی در واقع به ایران صورت بگیره. از این لحاظ اونها نگران هستن و هی دارن تهدید میکنن. این تهدیدها پیغامی هست برای در واقع این کشورهایی که در منطقه هستن که اونها هم باید نگران باشن و نباید بستر رو فراهم بکنن برای هر گونه اقدام بر علیه ایران. ممنونم از شما. جعفر هاشمی، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از لیدز با ما. تصاویر زنده می‌بینم از سخنرانی رئیس جمهوری فرانسه به دنبال کناره‌گیری مصطفی ادیب، نخست وزیر لبنان، از کابینه. منابع نزدیک به آقای مکرون رئیس جمهوری فرانسه از قول او گفتن که فرانسه اجازه نمیده لبنان سقوط کنه. بخش از صحبت‌های آقای مکرون رو گوش کنیم که همین حالا هم در حال صحبت کردنه. حزب الله نمیتواند هم یک حزب ضد اسرائیلی باشد، هم یک گروه شبه نظامی در سوریه و هم یک گروه سیاسی قابل احترام در لبنان. همکارم نیلوفر پور ابراهیم از پاریس به ما پیوسته و حرفای رئیس جمهوری فرانسه رو گوش کرده. نکات مهمش چه بود؟
باید این رو بگم که معمولا رئیس جمهوری فرانسه خیلی کم کنفرانس مطبوعاتی برگزار میکنه. اگه برگزار کنه معمولا یه موضوع خاص نداره و اون هم موضوع خارجی. حالا در مورد لبنان به طور خاص یک کنفرانس مطبوعاتی گذاشته. در اون تا اینجا به شدت انتقاد کرده از طبقه سیاسی حاکم لبنان و رهبران این کشور و به گفته او اونها تصمیم گرفتند که به صورت جمعی خیانت بکنن به تعهداتشون، چیزی که به رئیس جمهوری فرانسه و جامعه بین‌المللی به گفته او قول داده بودند انجام بدن برای تشکیل یک دولت جدید و انجام اصلاحات مورد نیاز لبنان، اون هم در شرایط وخیم به گفته او کنونی. به موضوعات مختلفی اشاره کرد، از جمله حزب الله. بخشی از صحبت‌های آقای مکرون رو شنیدیم، اشاره کرد به اینکه حزب الله نمیتونه هم یک گروه نظامی باشه علیه اسرائیل، هم یک گروه شبه نظامی افسار گسیخته باشه علیه غیر نظامیان در سوریه و هم یک گروه حزب سیاسی در داخل لبنان. اشاره کرد به اینکه بخشی از به بنبست رسیدن گفتگوها برای تشکیل کابینه جدید در لبنان تقصیر به طور مشخص حزب الله و عمل بوده. دو گروه سیاسی که از طرف ایران حمایت میشن. از طرف دیگه در مورد تحریم رهبران سیاسی لبنان از او پرسیده شد. گفت در کوتاه مدت چنین چیزی رو فایده‌ای برای لبنان نخواهد داشت. گفت یک انگشت شمار حدود 10 نفر رهبران سیاسی کل کشور رو دارن غرق میکنن. اشاره کرد به اینکه باید مسئولیت پذیر باشن. یک وقت دیگه میشه گفت به اونها داد. گفت حدوداً 1.5 ماه دیگه یک کنفرانس بین‌المللی با حضور بازیگران منطقه‌ای و بین‌المللی برگزار میکنه برای بررسی وضعیت و گفت به طور مشخص دو جانبه با ایران در این زمینه هم گفتگو میکنه. نیلوفر پور ابراهیم در پاریس، ممنونم از تو. تصاویری هم که سمت راست می‌دیدید سخنرانی زنده رئیس جمهوری فرانسه بود. در ایران وزارت بهداشت میگه روند ابتلا به بیماری در اغلب استان‌های کشور به شدت رو به افزایش و 158 شهر در وضعیت قرمزن. این در حالیه که آمار رسمی جانباختگان کرونا هم در حال بازگشت به دوران اوج بیماری در ماه‌های اسفند و فروردینه. رئیس بخش عفونی بیمارستان مسیح دانشوری میگه اگه محدودیت‌های شدیدی وضع نشه تعداد مبتلایان و فوتی‌ها به طرز خطرناکی زیاد خواهد شد. سازمان بهداشت جهانی هم با ابراز نگرانی از ادامه وضعیت همه‌گیری جهانی بیماری کرونا باری دیگه از کشورهای جهان خواسته تا با همبستگی و همکاری به پیکار با این بیماری مرگبار بپردازن که تا الان نزدیک به 34 میلیون نفر در جهان بهش مبتلا شدند. این در حالیه که خوشبینانه ترین پیش‌بینی‌ها حاکی از اونه که واکسن این بیماری ممکنه تا پایان زمستان که هیچ تا اواسط سال آینده هم به دست مردم نرسه. شمار جانباختگان بیماری کووید 19 دقایق پیش از 1 میلیون نفر هم گذشت. ایالات متحده آمریکا با حدود 210,000 نفر بیشترین جانباخته رو داشته. ایران بر اساس آمار رسمی 10مین کشور از نظر میزان جانباختگانه. گفته میشه آمار واقعی البته ممکنه 3 برابر آمار رسمی دولت ایران باشه. شهرام کردستی، استاد و مدیر گروه ایمنی شناسی سرطان کینگز کالج از لندن با ماست. آقای کردستی، میخوام اینو ازتون بپرسم که از مرز 1 میلیون نفر گذشتن تعداد کشته‌های کرونا، ولی وقتی نگاه میکنیم به کشورهای مختلف، جایی مثل سوئد که قرنطینه برقرار نکرد، جایی مثل کره جنوبی که قرنطینه جدی برقرار کرد، جاهایی مثل اینجا بریتانیا که هست محدودیت‌های اما شلوول هست به شکلی، آیا مفهوم و تفاوت معناداری بین تعداد مبتلایان و مرگ و میر بین این کشورها میشه دید یا نه؟ این سوال مهمیه، اما در این حال مقایسه خیلی درستی نیست، به خاطر اینکه روش آمارگیری، روش تست کردن در این کشورها متفاوته. چه کسانی تست میشن، چه کسانی تست نمیشن و اون کسایی که تست میشن روش‌های تست شدن اینها متفاوته. بنابراین 100% نمیتونین این آمارها رو با هم مقایسه بکنید و هنوز واقعا نمیشه اظهار نظر قطعی کرد. اما یه چیزی رو که به طور کلی میتونیم بگیم اینه که شواهد کافی وجود نداره که عدم قرنطینه مثل اون کاری که تا حدی تو سوئد کردن باعث بشه که فرضاً اون ایمنی هرد ایمیونیتی یا ایمنی گله ایجاد بشه و باعث کنترل بیماری بشه. شواهدی برای این نداریم. کماکان در این کشورهایی که رعایت نمیشه آمار بیماری بالا هست. آمریکا یه نمونهش هست که هم آمار کشته ها زیاده هم آمار ابتلا. بنابراین هنوز این قضیه اتفاق نظر وجود داره که قرنطینه کردن و سوشال دیستنسینگ بهترین روش هست فعلا.
و بعد یادمون هم باشه که وقتی در مورد واکسن هم صحبت میکنیم شما اشاره کردید که واکسن اولا نمیدونیم کی میاد و دوم اگر واکسن میاد نباید فکر کنیم خب واکسن اومد دیگه تموم شد و ما برمیگردیم به اون حالتی که قبلا بودیم. اگر هم واکسن بیاد باعث کنترل بیماری خواهد شد. این بیماری بسیار بعیده که ریشه کم بشه، احتمالاً سالها خواهد بود و بنابراین شاید سبک زندگی ما رو تا حد زیادی حتی تحت تاثیر قرار بده در سالهای آینده. ممنونم از شما. شهرام کردستی از کینگز کالج در لندن با ما. اگه نگید دل خوش سیری چند، امروز روز جهانی جهانگردی و شاید شما هم مثل من توی این حال و روزی که ما وسط بحران کرونا داریم دلتون برای یه سفر لک زده باشه. نگاه بندازیم به اینکه گردشگری توی این 9 ماهی که گذشت چه بلایی به سرش اومده. حامد بهروان جهانگرد و تهیه کننده برنامه همسفر از بارسلون اسپانیا با ماست. حامد دست کم تو در شهر خوش آب و هواتری تا لندن هستی، ولی میدونم که کار تو گره خورده به سفر و گردشگری و جهانگردی در این دوران کرونا. شاید تو بهتر از هر کسی بتونی برای ما تصویری بدی از اینکه مسافرت‌های بین‌المللی الان به چه شکلی در اومدن. حتما فرداد، اولا باید گفت که صنعت گردشگری به خاطر کووید 19 لطمه بسیار زیادی دیده. به گفته سازمان جهانی گردشگری این صنعت بین 60 تا 80% رشد منفی خواهد داشت و ضرر مالی به اون میتونه تا بیش از 1 تریلیارد دلار هم برسه و بین 100 تا 120 میلیون شغلی که به طور مستقیم در این صنعت دخیل بودن در معرض خطر از میان رفتن قرار خواهند گرفت. این در مقیاس بزرگتره که چقدر واقعا تحت تاثیر قرار گرفته. در مقیاس کوچکتر گفتی که من در بارسلون هستم، یکی از محبوب‌ترین شهرها برای گردشگری. با یک تور لیدر صحبت می‌کردم که میگفت سال گذشته همین موقع 80 نفر تور بارسلون داده بوده، ولی امسال تنها به 8 نفر، یعنی 1/10 سال گذشته. یک آژانس گردشگری که پیش از کووید 19 54 نفر کارمند داشته، الان فقط 4 نفر رو در استخدام داره و میشه دید که واقعا چقدر تمام بخش‌های کوچک صنعت گردشگری دارن تحت تاثیر قرار میگیرن. وقتی وارد فرودگاه بارسلون شدم، من تنها کسی بودم که در ترمینال بودم و داشتم چمدونم رو برمی داشتم که هیچ وقت من این ترمینال رو به این خلوتی ندیدم. چند ساعت پیش از کلیسای بسیار معروف ساگرادا فامیلیا برگشتم. محبوب‌ترین جذابیت گردشگری بارسلون که رفته بودم اونجا برای فیلمبرداری اپیزود اول فصل 2 برنامه همسفر. سالانه 3 میلیون نفر از این کلیسا دیدن میکنن. باید از مدت‌ها قبل بلیطش رو بخری و مدت‌ها بعد در صف بایستی. من روز گذشته بلیط خریدم و صفی هم در کار نبود. یا پشت من بولوار لارامبلاست. این بولوار معمولاً توش جای سوزن انداختن هم نیست، به خصوص در این موقع از سال و این موقع از روز، ولی حالا می‌بینید که به طور نسبی پرنده هم در اون پر نمیزنه و هر که می‌بینیم معمولاً افراد همین محل هستند. بارسلون شهریه که اقتصاد تک‌بعدی نداره و میتونه شاید دووم بیاره، ولی بعضی شهرها و کشورها هستن که کاملا وابسته به صنعت گردشگری هستن و در صورتی که بهشون کمکی نرسه میتونن با مشکلات زیادی روبرو باشن، از جمله مهاجرت گسترده مردم و یا افزایش جرم و جنایت بر اثر کووید 19. ممنونم از تو حامد بهروان، تهیه کننده برنامه همسفر از بارسلون با ما. حامد اشاره کرد به مهاجرت و رفت آمد مردم. امروز در سوئیس رفراندوم جنجال برانگیزی برگزار شد که موضوعش محدودیت‌های بیشتر برای مهاجران اروپاییه که تقریبا همین حالا هم نزدیک 1/4 جمعیت این کشور رو تشکیل میدن. اگر این طرح حزب دست راستی افراطی مردم رأی می آورد، دیگه هر کسی از اتحادیه اروپا نمیتونست به راحتی سرشو بندازه پایین و بگه من میخوام برم سوئیس کار یا زندگی کنم. اما نتایج رأیگیری نشون میده که اکثریت رأی دهندگان سوئیسی، یعنی چیزی بیش از 60%، به این طرح جواب منفی دادن. همکارم امید حبیبی نیا که خودش حدود 20 سالی در سوئیس زندگی کرده اینجا با ماست. یکم در مورد این طرح به ما بگو، جزئیاتش چه بود و چه می‌خواستند؟ خب طرحی که در واقع حزب راستگرای مردم سوئیس اسواپ ارائه کرده بود و خیلی هم امیدوار بود که این طرح بر اساس رفراندومی که سال 2014 برگزار شد بازم رأی بیاره. البته در اون رفراندوم 2014 خیلی شکننده بود رأی، ولی طرح در واقع ادامه همون رفراندوم 2014 بود برای اینکه
به طور کلی البته خیلی در اون طرح خیلی مشخص نبود، ولی نتیجه این طرح این میشد که به طور کلی از اون پیمان سال 2002 که سوئیس بهش پیوسته بود، پیمان رفت و آمد آزاد اتحادیه اروپا که اجازه میداد در واقع که شنگن هم بخشی از اون هست، اجازه میداد که در واقع سوئیسی‌ها برن در اروپا زندگی کنن و کار کنن و اروپایی‌ها هم به همین ترتیب بیان در سوئیس کار و زندگی کنن. نتیجه این پیمان چی شد؟ نتیجه این پیمان این شد که جمعیت اروپایی سوئیس بعد از 2002 از 700,000 نفر رسید به 1,700,000 نفر که الان از هر تقریباً 4 یا 5 نفر سوئیس کسی که در سوئیس زندگی میکنه یک نفرش اروپایی هست. بنابراین حزب راستگرای افراطی سوئیس امیدوار بود که با این رفراندوم بتونه جلوی مهاجرت اروپایی‌ها رو به سوئیس بگیره، به خاطر اینکه معتقد بود که در واقع بازار کار سوئیس رو خراب کردن. جالب هست این که اشاره می‌کنه، خیلی کوتاه اگر بگید، چون سوئیس مثل مابقی کشورهای اتحادیه اروپا عضوی از این اتحادیه نیست، خیلی محدود بود. با این حال بعضی هستن که با همین میزان از تعامل هم مشکل داشتن. دقیقاً، یعنی در واقع حالا با این 62% که رأی منفی دادن، خیلی‌ها مشکلشون این بودش که اروپاییایی که میان تو سوئیس از خدمات زندگی سوئیس و کیفیت زندگی سوئیس برخوردار میشن و به همین ترتیب ممکنه که به اقتصاد سوئیس ضرر برسن. ممنونم از تو امید حبیبی‌نیا، همکارم اینجا در استودیو با ما، و به این ترتیب ما میرسیم به پایان تیتر اول امروز. تا فردا و تیتر اولی دیگه، بدرود.